بدون نیاز به الگوی اولیه یا پایه و تنها با 1 متر و 20 سانت پارچه با عرض 150 شومیز کوتاه فری سایز برای خودت بدوز. درود، ثریا نادری هستم و با آموزش‌های متنوع و کاربردی همراهتون هستم. اگه خواستین عضو کانال من باشید، گزینه سابسکرایب در زیر همین ویدیو و زنگوله کنار اونو انتخاب بکنید و اگرم از این آموزش خوشتون اومد، اونو لایک و نظرات زیباتون رو کامنت کنید. 2 خط عمود بر هم میکشیم. این گوشه باید 90 درجه باشه به اندازه بلندی بالاتنه جلو. میتونین از جدول سایز بندی های استانداردی که میتونین سرچ بکنین اینو به دست بیارین به اندازه قد بالاتنه خودتون، هر چقدر که هست. الان این قدی که من در نظر گرفتم 40 سانته و 1 خط عمود بر این خط میکشین که حتما این خط باید این گوشش 90 درجه باشه. ببینید الان من خطکش رو روی این خط گذاشتم و این خط رو میکشم که حالا میشه همون 90 درجه. این خط کمره. از اینجا تا اینجا تقسیم بر 2 میکنم و دوباره با استفاده از گونیا 1 خط هم اینجا میکشم. این شد خط سینه. از این گوشه به اندازه 2.5 تا 3 سانتی متر پایین میایم یه علامت میزنیم. از این قسمت هم 1/6 دور گردن به اضافه 1 سانتی متر داخل میریم و اینو علامت میزنیم. بعد به صورت هلال حلقه گردن پشت اینو ابتدا 1 خط مستقیم و این قسمت رو هلال میکنم تا حلقه گردن پشت برسه. خط سینه 1/4 دور سینه طبق جدول سایز بندی جدا میکنم به اضافه 2 تا 3 سانتی متر میکنم بسته به این که شما بخواین این شومیزتون چقدر گشادی داشته باشه. من الان اینو به اضافه 2 سانتی متر کردم. دور سینه 25 بود، 1/4 به اضافه 2 سانتی متر کردم شد 27. روی خط کمر همین 27 رو جدا میکنم. اینم یه علامت میزنم. بعد این دوتا را به هم وصل میکنم. روی این خطی که عمود اینجا کشیدم به اندازه 4 تا 5 سانتی متر پایین میام یه علامت میزنم. الان من 5 سانتی متر پایین اومدم. این گوشه حلقه گردن پشت رو با خطکش وصل میکنم روی این علامتی که اینجا زدم و اینو اندازه میگیرم هر چقدر که میخوام قد آستینم باشه. ببینید الان این علامتی که اینجا زدیم زیر حلقه آستینه. شما میخواین چقدر آستینتون قدش بلندتر باشه با توجه به اینو در نظر بگیرین. مثلا تا روی بازو ما در نظر گرفتیم با استفاده از گونیا. ببینید الان این قسمت خطکش من روی این خط قرار گرفته و با توجه به همین خطکش اگه گونیام نداشته باشم اینجا 1 خط میکشم. این خطی که الان من اینجا کشیدم عمود بر این خط شد، یعنی اینجا الان من زاویه 90 درجه دارم. بعد میام اینو به هر میزانی که میخوام دور بازو داشته باشم اینو جدا میکنم. من 15 سانتی متر در نظر گرفتم. حالا ممکنه کسی دور بازوش چاق باشه بیشتر از این بخواد. به هر حال دور بازوی خودتون رو اندازه میگیرین. بعد یه مقدارم باید براش آزادی بذارین. 2 سانتی متر حداقل براش آزادی بذارین. اینو که علامت زدین ببینین در اینجا روی خط کمری که اینجا داشتم 3 تا 5 سانتی متر بستگی داره که بخواین این قسمت چقدر گشادی داشته باشین زیر حلقه آستینتون. از اینجا بالا برین. من 3 سانتی متر بالا رفتم و اینو به حالت هلال به هم وصل بکنید. الان این شد طرحی که کیمونویی که در اساس برای الگوی اولیه داشتم. روی خط سینه به اندازه 1/2 فاصله سینه که معمولاً بین 18 تا 20 سانتی متره این فاصله بین سینه رو به دست میارم تقسیم بر 2 میکنم. مثلا فرض کنید شده 20. اینجا از اینجا تا اینجا 10 سانتی متر اینو یه علامت میزنم. بعد از این قسمت سرشانه هم حدود 6 تا 7 سانتی متر پایین میام که الان من 6 سانتی متر پایین آمدم. اینم یه علامت میزنم از گوشه سرشانه. این دوتا رو به هم وصل میکنم. همین اندازه‌ای که اینجا داشتم، مثلا اینجا 10 سانتی متر بود، همین 10 سانتی مترم روی خط کمرم علامت میزنم و اینم وصل میکنم روی این قسمت.
این شد همون برشی که روی بالاتنه داشتم. برای جلو هم همینو میخوام، فقط برای جلو در این قسمت حلقه گردن جلو رو طراحی میکنم که میدانید که از این قسمت حداقل 7 تا 9 سانتی متر پایین میام. حلقه گردن جلو رو که طراحی کردم از این قسمت به اندازه جای دگم خور که حدود 3 تا 4 سانتی متر بیرون رفته، از پایین لباس روی خط کمر هم همین کار رو میکنین و بهش اضافه میکنین که اینجا دگم خور داشته باشین که بعداً برای این دگم خور باید این قسمت دلا باشه، چون ما سجاف نداریم. روی پارچه بهتون نشون میدم برای این قسمت جلو چه کار باید انجام بدیم. پس از همین الگو میتونیم برای قسمت جلو هم استفاده بکنیم. این شد قسمت شماره 1 پشت، اینم قسمت شماره 2 پشت. روی مچ هم میتونین بعداً یه مچ اضافی بدوزید. همچنین در این قسمت ببینین الان ما تا روی کمر الگو رو کشیدیم. در این قسمت به پهنای 5 تا 7 سانتی متر یک پارچه دلا لازم داریم به عنوان کمری که وصل کنیم روی این قسمت که به اضافه داره در اینجا و موقع که گره میزنیم روی کمر آویزان میشه. اندازه این قسمت شماره 1 پشت که الان الگوشو کشیدیم، یه دونم برای الگوی جلو لازم داریم. فقط تفاوتشون اینه که اینجا برای جای دگمه حدود 3 سانتی متر من اضافه گذاشتم و شکل یقش هم باید تغییر بدم. شکل حلقه گردن رو رسم میکنم. قطعه شماره 2 هم برای جلو هم برای پشت مثل همه دیگه لازم نیست که من اینو تغییر بدم. الگوی شماره که قسمت جلو روی دلای باز پارچه، الگوی شماره که قسمت پشت هم همین کار رو تکرار میکنیم. میتونیم این قسمت رو بذاریم روی دلای بسته پارچه، چون اینجا یه مقدار پنس گرفتم اینو گذاشتم روی دلای باز پارچه. برای قسمت جلو و پشت قطعاتمون عین همه، پس اینو گذاشتم روی 4 لایه باز پارچه. حالا بریم برای دوختش. خط وسط پشت این خط یه دوخت میخوره اگه روی دلای بسته پارچه نگذاشته باشیم. اینو باز میکنیم و این قطعاتی که داریم ببین این قسمت به اینجا وصل میشه و قسمت بعدی هم به این طرف وصل میشه به این شکل و این قسمت پشت کامل میشه که لباس آستین کیمونوست. همین کار رو برای قسمت جلو هم تکرار میکنیم. برای این قسمت دگمه خور ببینین همین جوری که یک پارچه رو دلا بکنین از این قسمت دلا روی این قسمتی که اینجا داریم دوختشو بزنین، این خودش میشه یه سجافی که دلا شده. ببینین خیلی ساده و راحت در میاد. ببینین فقط کافیه که اینو دلا بکنین و روی این قسمت دوخت بزنین، دیگه هیچ کار دیگه ای نداره. اینم همون قسمت بعدی که فقط من آمدم اینو دلا کردم. ببینین پارچه اینجا دلا شده است. قطعه شماره 1 جلو که سجاف رو روش دوختم، تمیز دوزیشم انجام دادم. حالا این قطعه شماره 1 رو به قطعه شماره 2 دوخت میزنم و همونطوری که میدانید این کار رو ما برای این انجام داشتیم که خواستیم خطهای طرح در قسمت این برش شماره 1 رو به پایین و این خطا رو به جهت مخالف خودشون باشه، به این شکل در بیاد. حالا من این دوتا رو به هم وصل میکنم. سرشانه ها رو به این شکلی که میبینید قسمت جلو و پشت روی هم منطبق میشن و خط دوخت سرشانه رو برای هر دو طرف انجام میدیم.
کار بعدی دوخت زیر حلقه آستین و خط پهلو هستش. وقتی که دوخت سرشانه ها و خط پهلوها را انجام دادیم، قسمت پایین که حالت کمر داره بهش دوخته میشه. برای یقه هم که یقه شکاری ساده میتونیم بدوزیم. برای کمر به هر پهنایی که مد نظر خودتونه پارچتون رو دولا میکنین به این شکلی که میبینید. این قسمت های انتهایی رو دوخت میزنین، اتو میزنیم. و اما برای خود لباس در این قسمت یه برشی اینجا داشتیم، ببینین اینجا که خطها اینجوری حالت افقی هن، اما این خطهایی که برای قطعه دوم بودن حالت عمودی دارن. اینجا در این قسمتی که ما این دوخت رو انجام دادیم یک پیلی اینجا درست میکنیم که این پیلی پهناش بستگی به این داره که تفاوت کمر و سینه چقدر باشه. من الان اینو حدود 2.5 سانتیمتر یه پیلی براش درست کردم، ولی دقت کنید خط دوختی که اینجا دارم اینو تا کردم و رو به این طرف، رو به خط پهلو هستش. عین همین کار رو برای طرف مقابل هم انجام میدم. پیلی رو به خط افقی است، رو به جادگمه نیست. بعد همین کار رو برای پشت هم انجام میدم. در قسمت پشت هم ما اینجا این خط رو داشتیم که حالت افقی و حالت عمودی داشتن. بازم این پیلی از این قسمت خط دوخت خوابیده و رو به خط پهلو هستش، یعنی هر 4 پیلی رو به خط پهلو بگیریم. این هم طرف بعدی پشته. بعد شروع میکنیم دور تا دور این کمری رو به لباس میدوزیم و این پیلی ها رو هم به دقت سر جای خودشون در نظر میگیریم. برای گره‌ای که میخوایم جلوی شومیز بزنیم حداقل این مقدار اضافه داشته باشیم که بتونیم گره بزنیم و این هم به سلیقه خودتون بستگی داره که این پهنا را بیشتر در نظر بگیرین یا کمتر در نظر بگیرین. دوخت کمری دولا شده به کمر شومیز را که انجام دادیم، برای دوخت پاپیون یا همون گره هایی که روی کمری داریم، محل تقاطع کمری به دگمه خور یا همان محل جا دگمه را یک چرت میزنیم تا بتونیم زاپاس دوخت رو به داخل منتقل بکنیم. حالا اونا را برمیگردانیم و یک دوختی رو روش انجام میدیم تا 5 سانتیمتر مانده به محل تقاطع با دگمه خور و دوباره برمیگردانیم. برای طرف بعدی هم همین کار رو تکرار میکنیم و در نهایت دوخت دوم کمری رو به طور کامل انجام میدیم. بعد از اینکه لباس رو دوختیم یقه آماده شد، حالا برای دور این حلقه گردن باید یقه بدوزیم که من میخوام یه یقه شکاری خیلی ساده برای این بدوزم. برای این کار اینجوری یقه رو دولا میکنم. از یه خط کش میتونین استفاده بکنین به این شکلی که میبینید. اینو اندازه بگیرید ببینید این شد چند سانتیمتر. هر چقدر که شد این میشه 1/2 دور یقه‌ای که الان میخوایم آماده بکنیم برای این لباس. 2 خط عمود بر هم به این شکلی که میبینید اینجا باید زاویه 90 درجه باشه.
میکشیم که این همون اندازه دور حلقه گردن بود که الان اندازه گرفتم. از این قسمتم اندازه‌ای که میخوام پهنای یقم باشه. الان من اینجا 5 سانتی متر بالا رفتم، اینم علامت میزنم. دوباره این خط حدوداً به اندازه همین 5 سانتی متر مستقیم امتداد میدم. بازم اینجا زاویه 90 درجه است. در اینجا اینم یک خط مستقیم میکشم. اینو اگه 5 سانتی متر در نظر گرفتم، سعی میکنم اینو حدوداً 2 سانتی متر بیشتر در نظر بگیرم. به اندازه 2 سانتی متر بیرون میام. این دوتا رو به هم وصل میکنم به خاطر اینکه میخوام یک مقدار لبه یقه حالت آویزان داشته و هر چقدر بخواین بیشتر آویزان باشه این اندازه رو میتونین بیشتر در نظر بگیرید. بعد این دوتا رو به صورت مقداری مایل به هم وصل میکنم. این نوک این یقه رو روی این خطی که اینجا داشتم و این نوک یقه با یک شیب بسیار ملایم اینا رو به هم وصل میکنم. از اینجا میذارم روی دو لایه بسته کاغذ یا پارچه و 2 تام از اون میخوام. یکیشو میتونم لایه چسبی بچسبونم. این قسمت ها را دوخت میزنم، این قسمت را هم دوخت میزنم. یکی از این لبه ها را قبلش سردوز و اینجوری به اندازه 1 سانتی متر اینو تا میکنم، تو میذارم تا به این شکل در بیاد و این قسمتی که بیرونه اینو دوخت میزنم روی حلقه گردن لباس و اینی هم که اتو کردم آماده کردم قبلا دوختشو زدم راحت برمیگردانم روش و یقه آماده میشه. اگر هم خواستین میتونین براش لایه چسبی بزنین. وسط یقه رو علامت گذاری می کنیم روی خط وسط پشت منطبق و سنجاق تگرد می زنیم. لبه های یقه را هم در 2 طرف روی لبه های دکمه خور شومیز منطبق و فیکس می کنیم تا آماده دوخت بشه. خط دوخت اولی رو که انجام دادیم لبه‌ای که قبلا دوخته بودیم رو برمیگردانیم روی اونو دوباره دوخت دوم رو هم انجام میدیم. در نهایت دور تا دور یقه رو میدوزیم.